سلام، عبدالعلی هستم. اینجا استودیو دریچه است. توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری میتونیم واسه موسیقی خودمون یه میتر خودمونی و خوشگل درست بکنیم. با من همراه باشید. خب برای اینکه اتفاق بیفته کافیه که من بیام کامپوزیت درست بکنم. حالا من کامپوزیت مربعی شکل انتخاب کردم، بعد بیام صدامو بندازم توی کمپم همینجوری که میبینید. چون من به خاطر یوتیوب که گفتم بحث کپی رایت نتونستم موسیقی استفاده کنم، برای این یه صدا خودم ضبط کردم، مثلا صدا خودم باشه دیگه اقلا به کپی رایت خودم دیگه مشکلی پیش نیاد. خب برای این کار بکنیم باید از شیپ استفاده کنم که بخوام این میتر رو درست بکنم. برای اینکه اتفاق بیفته کافیه که روی این فضا کلیک کنم که هیچ لایه درگیر نباشه و بیام روی شیپ بزنم. حالا رنگش رو هرچی دوست دارم، حالا مثلا رنگی، بعد بیام یه چیزی که دلم میخواد رو درست کنم همینجوری که میبینید. حالا من ببینم یه انقدی شده، هرکی میخواین کوچیک بزرگ دست خودتونه، ولی کوچیک باشه بهتره. خب برای اینکه این تکرار بشه که بخوام اون ستون درست بشه کافیه که بیام اینجا رو گزینه اد رو بزنم و بیام اینجا ریپیتر وقتی اد میشه بحث تکرارشه. بعد بیام این مثلث ریپیتر رو باز کنم، اون تعداد کپیش رو حالا هر چقدر که از خودش 3 پیشنهادشه، من مثلا میام فرضاً میذارم 20. حالا میتونم بعداً بیشتر کنم. 20 تا تکرار شده، ولی خب میبینید توی سطحش داره میاد، تو عرضش داره میاد. میخوام روی ارتفاع باشه، برای همین میام ترانسفورمش رو عوض میکنم، میذارم تو پوزیشن، میگم نمیخوام ایکس هم میخوام 0 باشه، ولی خب وای هم میخوام برم اینجوری بالا. میبینید که باز هنوز جا داره اتفاق بیفته. برای این کپیشو میام مثلا میذارم روی 40. حالا میخوام نوبت اینه که بخوام اینو لینک کنم با صدای حالا آهنگ یا هر چی هست. کافیه که من بیام این ویو فرم رو به کی فریم تبدیل کنم. برای این کار فقط کافیه کلیک راست رو لایه‌اش بکنم، روی کی فریم اسیستنت کانورت آودیو تو کی فریم. یه لایه برای خودم درست میکنه که تو اون لایه تمامش رو من وقتی یورو بزنم میبینید که همه لحظه ها رو کی فریم زده، همه رو کی فریم زده در 3 سطحی که مثلا لفت چنل، رایت چنل و اینکه مثلا چنل مرکز یا مثلا مشترک. من برای این کار چون جو میدونم آدیوم لفت و رایت هم یکیه، برای همین نیاز ندارم. میام چپمو پاک میکنم، راستم پاک میکنم و یه دونش رو دارم. خب حالا کافیه که یه کار دیگه بکنم تا این اتفاق تمام بشه. من بیام تو اونجایی که میخوام توی این ریپیترها، اونجایی که تعداد اون تکرار رو مشخص میکنم، کافیه که فقط من بیام اینو دکمه آلت رو بگیرم و روی این ساعت بغلش کلیک بکنم و بیام اینجا بگم که آقا اینو لایه رو با لایه مثلا این کی فریم هایی که من تو اسلایدر من لینک کن. کافیه همین کارو بکنم تموم میشه. نگاه بکنید. سلام، این تست بذارین خورد روشو کم بکنم. صداست برای اینکه یاد بگیریم چجوری تو افتر افکت بتونیم یه میتر درست بکنیم. بهتون پیشنهاد میکنم خب الان همینجوری که میبینید، حالا به خاطر نوع ویو فرم من خب ولوم پایینه دیگه، یا آهنگ بزنی خب مهره از این میتر خیلی بیشتر میزنه، چون صدام کم و پایینه دوباره میاد اینجوری میکنه دیگه. بقیش خلاقیت خودتونه دیگه. این یه ستون ساخته شده. حالا برای اینکه بخوام ستونا رو زیاد بکنم کافیه که دوباره بیام رو همون شیپی که زدم ادو بزنم، یه ریپیتر دیگه اد بکنم. این دفعه ریپیتری که دوباره اد میکنم و بیام بگم که آقا این کپیاش رو حالا ستا که خوبه، مثلا بیا فرضاً 15 تا نه، بیا مثلا 10 تا بزن. بعد به جای اینکه دیگه این دفعه بشه بیام از مثلا محور ایکس هم بیام زیاد بشه دیگه، بیام تو پوزیشنش، میام تو پوزیشن محور ایکس ها رو، نه تو پوزیشن کلی، نه تو پوزیشن ترانسفورم خود این ریپیتر 2 ترانسفورم ریپیتر 2 من رو ترانسفورم کلیش رفتم. ترانسفورم ریپیتر 2 رو بیام پوزیشنش رو بیام یکم مثلا بازتر بشه. حالا اینجا نگاه کنید. اگه نگاه بکنید من همینجا میتونم خیلی کارا بکنم. مثلا بیام اینا رو کوچیک بزرگ کنم. ببینید یه خلاقیتی دیگه. مثلا بیام اینو میبینید توی یه حالتایی میشه. فرضاً من بیام اینو زنجیرش رو برمیدارم، فاصله‌اش رو کم و زیاد میکنم، حالا به خاطر اسکیلشه. میتونم حتی مثلا بیام اینجوری بچرخونمش، ببینید اینجوری بشه. افتر افکت بتونیم یه میتر درست بکنیم. یا نمیدونم خیلی کارایی که میتونیم بکنیم. حالا من چیز ندارم الان، برنامه خاصی روش ندارم، ولی خودتون میتونید هر کاری که دوست دارید بکنید، جواب میده. نگاه بکنیم.
سلام، این تست صداست برای اینکه یاد بگیریم چجوری تو این دیگه بحث خلاقیت خودتونه. حتی مثلا میتونم بهتون پیشنهاد کنم، بذارید من اینو ریست بکنم که توی خط بشه. میتونم بهتون پیشنهاد کنم بیاین از این لایه‌ای که هستش درست کردید یه دونه لوپ بگیرید، یه دونه دابلیکیت بگیرین، کپی کنید، بعد مثلا بیاین روی مثلا این کیفریمی که گذاشتیم که همش با هم تکرار بشه، اینو من بیام چراغشو خاموش کنم، حالا رو اوجش نگه دارم، فکر کنین اوجشه. برای اوجش هم میتونم به وی فرم مراجعه کنم که فکر کنم اینجا مثلا اوجش باشه. بیام این چراغ اینو خاموش کنم که آقا بگم من نمیخوام یه اتفاق براش بیفته، اینجا که شروع کردم گفتم تکرار بشه رو آلت روش میذارم که برداشته بشه. میبینید انقدر شده. بعد میام براتون بگم که یکم اوپاسیتیش رو کم میکنم، برای کم کردن اوپاسیتیش تی رو میزنم، اوپاسیتیش میاد، اوپاسیتیش رو یکم کم میکنم. باز الان شما نمیبینید چون این روش داره، این زیره ولی نمیبینید. بعد میام رو لایه بالایی مثلا یه فیلتر رنگی میندازم، مثلا 4 رنگ، این اوپاسیتیش رو کمتر میکنم. مثلا میایم اینجا یه سالید بک‌گراند هم بذارم، مثلا یه سالید سفید رنگ. ببینید لایه زیر چرا سالیده نیفتاد. سایزش کوچیکه، میزنم کلی بزرگ شه، این سالید زیرش رو پاک میکنم. خب ببینید اینجا رو. سلام، این تست صداست برای اینکه یاد بگیریم چجوری تو افتر افکت بتونیم یه میتر درست بکنیم. من اومدم مثلا این اوپاسیتیشو کم کردم، این اومدم یه افکت رنگی انداختم، اینجوری کردم. حتی مثلا میتونم باز بیام کپی بکنم، فرضاً یه موشن بلور هم بندازم، اسکیلشو بزرگ کنم، فلان کنم. خیلی کار دیگه میتونیم بکنیم. بهتون پیشنهاد میکنم که یکم باش ور برین، خیلی خلاقیت‌ها به دست میاد که خیلی قشنگ میکنه. مرسی که میدونم من همراه بودید، امیدوارم خوشتون اومده باشه. بهتون پیشنهاد میکنم به کانال و سایت من سر بزنید چون از این آموزش‌ها خیلی وجود داره، این یه دونش بود. مرسی.